چرا چوسان زهم اعضای پیکرت ز پای تا سرت فریاد درد برمی کشی ز البرز تا خرم بندرت بس کن بی خودم کردی با این زجه های جگر گداخته ات اشک و عرق و خون را بفشان بر این زمین نابارورت با این دست بسته و دل شکسته چگونه از نو بنایت کنم پهن دشت سرسبز آزاد آرزوهایم نهم در برابرت با این صدای بغض بگسسته چگونه بانگ یاری طلب بلند سر دهم با این تن به خون نشسته چون سر به راه نهم تا از کدامین سو آید سوار سرورت این زندگی حقیر به پشیزی نمی ارزد مگر آزادی به چیزی نمی ارزد جان رنجورم ببین دیگر ز تیغ دژخیمان نمی لرزد آن هم فدای افراشته سرت از بینالود تا سپید رود آمدم از سمرقند تا دماوند آمدم از سیه جنگل تا کوه کبود آمدم با تمام وجود آمدم تا سر نهم به نازنین برت هر گوشه پاره‌ای ز تراب بومت گویای حدیث کهن باره‌ای آزاد زیستن و بر مرگ نگریستن ز کرد گردنکش آموزم و صبوری ز بلوچ زخمی در به دت آن کو رانده ای ز پیشت دست پلید کدامین فرزند بدعهد کجاندیشت بر جای تاج رنگینت نهاده است چنین جادوی الله اکبرت چنین جادوی الله اکبرت اینان دیگر از کدام ملت و تبارند به راستی از آن این دیارند که این چنین تخم نفرت در خاکت میکارند حرامی چنگیزند یا سکندرت درختانت سر بریدند دشتهای فرهنگ سرایت به آتش کشیدند میخانه ها ویران کردند در آسیا روان خون جوانان کردند آن قوم مدفوع خوار و تازی لشکرت ای وطن روزگار من پیچ ما را نگر اینان بر خلق خود میتازند سرمست هر شبی پاره‌ای از خاکت در قماری رسوا میبازند وا از این بخت کژی اخترت وا از این بخت کژی اخترت